ببخشید یه ذره دیر کردم. اهمیتی نداره. عصبانیتت فروکش کرد؟ عصبانیت؟ من کی عصبانی شدم؟ آخه اون روز که گفتی دیگه نمیخوای کار کنی من ترسیدم. نمیخواستم بترسونمتون. از خونه هم حرف زدی. خریدار اولیه داشت بزخری میکرد. دومیه 8 میلیون میده. تو هم فروختیش؟ نه هنوز نه. 10 روز دیگه. فردا پیش پرداخت میده. بعدش هم منم تحویل میدم. حالا یه بار دیگه فکرتو بکن آقا دانیال. قبلا خیلی فکر میکردم آقاتم، خیلی. الان حس میکنم که اگه خیلی فکر کنم خدا عصبانی میشه. اون میخواد بنده فقط کارشو بکنه. چای بیار جوان. 2 تا نون سیب زمینی هم بذار. خونه رو که بفروشی کجا زندگی میکنی؟ یه جا رو اجاره میکنم. بعد شغلت چی میشه؟ پول که به حسابم بیاد بعد بهش فکر میکنم. یه پیشنهاد دارم. برای همین میام پیش شما. تا کارت نگرفته اصلا استعفا نده. تو پیر شدی آقات. ترسو شدی. اگه فکر کنی که کارت نمیگیره هیچ وقت نمیگیره. اگه تو کارم هم رو راست نباشم حروم خور میشم. نمیتونم این کار بکنم. فقط میخوام بپرم تو دریا و بگم باید شنا کنم. جلیقه نجات نمیپوشم. نونم براتون میارم. بیار. ازدواج کن. چرا؟ برای پیشرفت حتما باید یه زن پشتت باشه. تو این حرف رو قبول داری؟ فقط همینو قبول دارم. ولی من قبول ندارم. اگه این حرف راستم باشه ثابت میکنم که حتما دروغه. باید دیدتو وسیع‌تر کنی. اکثرا آدم تو عصبانیته که جنگو میبازه. اون که رفت براش دعا کن. اگه ناراحتت هم کرده ناراحت نباش. سلام کن و بگو اگه تو مال من نیستی، ولی گوش کن عزیزم، منم مال تو نیستم. 8 سال پیش رفتم زنم و دیدم که اتفاقا نباید میدیدم. وقتی پام لیز خورد و خوردم زمین فهمیدم کنار پای اونم. شوهرش پیشش بود. ولی بازم وقتی زخمی شدم اون نگران شد. زیر بغلمو گرفت و بلندم کرد. زخم پاهامو تمیز کرد. تو این مدت شوهرش رفته بود دوا بیاره که بزنه روی زخمم. ازش پرسیدم تو ازم متنفر نشدی؟ خندید. بعد گفت باید برای بی‌وفاها دلسوزی کرد، نه اینکه ازشون متنفر شد. سیگار داری؟
یه روز قبل از مرگ شوهرش زنگ زد، گفت سمینه میخواد باهات حرف بزنه. باش حرف زدم. به سختی نفس میکشید. از من پرسید آدم چوب خیانتو میخوره حاتم احمد؟ گفتم آره میخوره. گفت تو چقدر چوب خوردی؟ گفتم اونقدر که با وفاها تو خوابم نمیبینن. گفت برو حاتم، بخشیدمت. بعداً شوهرش بهم گفت که قبل از مرگش ازم پرسید که وقتی گفتم حاتم احمدو بخشیدمش حس کردی از ته دل بود. بعضی وقتا آدم کسی رو میبخشه اما از ته دل نه، اصلا اینطور نیست. تو بخور، من از گلوم پایین نمیره. جوان، صورت حسابو بیار. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.